أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين سيما خاتمهم وأفضلهم أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الأطيبين الأنجبين سيما بقية الله في العالمين. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. یہ حدیث مبارک رہ کی برے شمو تلاوت کا دوں، یہ اگز کلان ترین حقائق رہ بیان منہ. ہر جائی کی منی اگو آیت قرآن یا منی اگو حدیث لفظ انہ استعمال مشنا، ای طرفی حقائق کی منی کائنات استا اشارہ منہ. مو خبر دلی کائنات ای مادی کائنات کی مومنیش زندگی منی اسو تو ایک نظم دارا، ایک سسٹم دارا، برے ایک خاص اصولہ ای کائنات نظام شی عمل پہ راست و سائنس ہم در اصل یک انسانی کوشش است کی ای اصولہ را از بنیزی سسٹم ای کائنات استخراج کنا بو فاما، و او اصولہ را برے راحتی زندگی بشر از اونا استفاده کنه و نو نو ایجادات کنه. لیکن گب یه که این کائنات فقط برای مادی اصولا چرخ نمخره. نظم کائنات فقط منیشی این مادی ساینسی فارمولا فقط نافذ نیست، بلکه کدزیز قاطی قاطی یک روحانی دنیا هم است، معنوی دنیا، روحانی یا عرفانی دنیا هم منیزی است. بسیاری اصول و فارمولای عالم بالا، عالم معنوی و روحانی هم برای ازی مادی کائنات اثر انداز است و ایرا نظم از ایرا کنترول مونه. امی فارمولا را لی اصول ها را منی ساینس فارمولا موگی، منی قرآن و احادیث کی مایی امی فارمولا سنت گفته موشه. قرآن مگا کی خداوندی متعال کائنات را بنابر سنت ها چرخ میلا می چلانا، یعنی مخو فارمولا. و لفظ این خوبیش یه کی و آرجه کی این استعمال مشنه اشاره طرف سی امزی حقائق و فارمولا یا سنن الهی منه. یک خوب چیز است که مو باید منی قرآن فهمی و حدیث فهمی طرف ازی لفظ اشاره کنی و دقت کنی هر جایی که این نه استعمال مشه، یک معمولی گب نیست، یعنی معنیشه که در حقیقتی رنگ است، یعنی حقایق عالم را در او بیان منه. خوب منی ازی حدیث رسول پاک صلی الله علیه و آله و سلم فرموده که حقیقت ای رنگ است که حسین چراغ هدایت است و کشتی نجات است. یک بسیار عمیق گبر منیزی رسول خدا بریز مو بیان کرده که میرا انشاءاللہ کوشش منو منی از برنامه بری شمو کم وضاحت کن. از 1400 سال تقریبا، کم تر از 1400 سال، موشیان اهل بیت دا ازاداری امام حسین علیہ السلام مشغول استی و هر سال بی شمار مجالس دا هر جای دنیا منعقد مشنه و سال دا سالم منی رونق ازی مجالس اضافه مشنه، ازادارای امام حسین بیشتر مشنه. یک سوال ضرور دا ذهن جوانای مو مایا و عمده باشه و او یکی مقصد ازی مجالس چی است؟ ای قدر که خرچ موشه برای ازی بحساب عرب ها روپیا برای ازی سالانه اگر حساب شونه خرچ موشنه،
بسیار زیاد زحمت آموشنا و بسیاری اگر در طول تاریخ متوخنی بسیار زیاد آدما خون خورم برای حفظ ازی مجالس و آزاداری هم پیش کردن. شاید در سامی هزارها و علاقه تعداد ازی افراد برسن. دیگه اگر در طول تاریخ متوخنی بعد از واقع کربلا که در 61 هجری رونما شد و امسال 1432 هجری آغاز شی شده، ای قدر یک کلنگ تقریبا چیزی کمتر 1400 سال مشنه مود از ای مجالس و گیریه و ازاداری و ماتم مصروف استه. و اگر خرج از ای رساب کنی و او زحمتا که در رای حفظ از ای مجالس و ازاداری کشیده شده بسیار زیاد است، بیخی به حساب میرسه. دیگه یقیناً سوال بسیار لازم است و بجا است که انسان از خود خود پرسان کنه که مقصد از اینا چیه؟ چرا ای رنگا ائمه طاهرین ایتر خاص اهتمام داشتن و ای مجالس را اهمیت میدندن؟ حالاکی در زود دور که ائمه طاهرین زندگی مکد یک دور بسیار اختناق و یک فضای بند و یک حالت بود که دشمن 24 گنته برای امامای از مو یک مخبرای از اونا بود و یک پابندی بود در حالتی بسیار باز امامای موتا که منی فوجی چاونی بود امامی دا هم و امامی از دا هم دا یک فوجی چاونی اونا رو برده بود، یک قدر برای ازنا پابندی بود. و همچنین خود امام زین العابدین علیه السلام که بعد از واقع کربلا تقریبا 35 سال زنده مونه و دور امامت شیسته، پورا 35 سال برای امام شدیدترین پابندی ها بود که اتا امام یک مجلس هم نمیتنسته که اصحاب خور جمع کنه. اتا بسیار یک عجیب حالت بود خصوصا بعد از واقع عاشورا که امام مجبور مشه در ذریعه دعاها او پیغام خوره و او درس را که برای انسانیت و مسلمان ها داشت امام پیش مونه. و امیرنگه هر امامو بسیار زحمت ها میکشه لیکن این سلسله بارحال جاری مونه. هر امام از مو شهادتی اصحاب خوره قبول مونه، برش صبر مونه، حتی آخر شی هر امام مو خون خورم پیش مونه، لیکن این مجالس سلسله شی امو زمانم جاری مونه. و ازو بعد در زمان غیبت صغرا و کبرای امام زمان علیه السلام هم این سلسله هم چنان جاری است و بسیار خوفناک دورها را دیده. تاریخ از این مجالس را اگر مو توخ کنی بسیار خوفناک دورها را این مجالس تیر کرده، بسیار زیاد قربانی ها داده شده و هر اتا ظالم حکومت ها، ظالم و جابر حکومت ها وقتی که خبر مو شدن که یعنی آدم ها شیعه استن یا شیعه تا دور بلکه دوستدار اهل بیت استن و ای ماتم و ازاداری و ای سلسله گریه را اینا برپا مونن، بسیار بریزونا ظلم مکدن. ای مجلس را برپا کدو و گریه کدو و ماتم کدو مساوی بود کدازی که انسان قتل شونه، مساوی بود کدازی که جان و مال انسان حلال حساب شونه و خانواده انسان اسیر جور شونه یا کنیز جور شونه. لیکن این سلسله منقطع نموشنه، حتی کمرنگ هم نموشه، حتی کمرنگ هم نموشه. و حتی دشمنای ازمو یا اونا که بیطرف بودن وقتی در تاریخ ای تاریخ تشیع و ای تاریخ مجالس و ازاداری رو وقتی که اونا خواندن دیگه اونا گفتن ای یک شیعه یک اوتر مکتب است که ای ظلمها را و ای پابندیها را و ای خوف و حراس که بریزی محبان اهل بیت تاریخ شده بود تا چند صد سال را، ای چیزار که مو در حساب خود رو کلکولیت مونی در حساب فرمولای تاریخ و هیستری دیگه مو ایرمگی که باید این مکتب و این طرز فکر باید چند ست سال پیش نابود مشود و ختم مشود. ای قدر که بریزی پابندی بوده، ای قدر که نا قتل عام شده. و حتی من این تاریخ تر میل ها هم ذکر شیسته که کتخونی شهیده کتخونی شیان اهل بیت و محل تعمیر شده، یعنی او خاک ازو یا او سیمنت ازو هرچی که بوده کد آو تر نمشده بوده، کتخونی شیعه ها تر مشده بوده، ایتر ام دور ها تیر شده. دیگه ای اروپین رایت را یا ایتا بیطرف تاریخ دانا مگن که وقتی موی حقایق را کلکولیت مونی